برنامه پس از خبر خوش آمدید. نامزدان انتخابات ریاست جمهوری که تاکنون پیکارهای انتخاباتیشان را به گونه جدی آغاز نکردند میگویند منتظر نتیجه گفتگوهای صلح آمریکا و طالبان برای آغاز مبارزات انتخاباتی هستند. این نامزدان میگویند انتخابات را در سایه صلح میخواهند. از این رو پیکارهایشان را تاکنون آغاز نکردند و تا زمان روشن شدن نتایج مذاکرات صلح کمرنگ خواهد بود. با آنکه حدود یک هفته از آغاز پیکارهای انتخاباتی میگذرد، اما پیکارها بی تحرک و کمرنگ است. برخی از نامزدان انتخابات ریاست جمهوری میگویند تا زمانی که نتایج روند گفتگوهای صلح روشن نشود، کارزارهای انتخاباتیشان کمرنگ خواهد بود. انتظار نتیجه گفتگوهای صلح است و امید بسیار زیاد وجود دارد که در این هشتم دور این مسئله حل شود. و علائم موجود داره تا که این مسائل واضح نباشه بسیار مشکل است که آدم مطلقا مبارزه انتخاباتی را که در تمام ولایت افغانستان باشه آغاز بکنه. نبود امنیت در کشور و استفاده از منابع دولتی چالش دیگر نامزدان در عدم پیکارهای انتخاباتیشان گفته شده است. آنان تاکید می‌ورزند برای تدبیر نشست‌های کمپاینیشان به امنیت جدی نیاز دارند. در تأمین امنیت کاندیدها توجه جدی صورت نمیگیره. وقتی در تأمین امنیت شخصی کاندیدا توجه نمیشه، مردم چطور میتونه تأمین امنیت بکنه؟ آگاهان و ناظران انتخاباتی نیز نگران از نبود تحرک و جوش لازم پیکارهای انتخاباتی از سوی نامزدان انتخابات ریاست جمهوری اند. آنان نبود پیکارهای پررنگ برخی نامزدان را شک آنان نسبت به برگزار نشدن انتخابات و توافق گفتگوهای صلح عنوان کردند. کمرنگ بودن مبارزات انتخاباتی را اگر ببینیم، ای هم میتونه استدلال بایی کنه که یک گونه شک وجود داره بین نامزدان انتخابات ریاست جمهوری در قسمت برگزاری انتخابات. اینها منتظر ازی هستند که بالاخره دی توافق و دی تفاهمی که بین اینها صورت میگیره چی خواهد بود و نتیجه ازی یا تاثیرگذاری برای پروسه انتخابات در کل چی بوده میتونه. این در حال است که حکومت تاکید دارد که انتخابات در زمان معین آن ششم میزان برگزار خواهد شد. باید می پس خبر خوش آمدید. موضوعی که در امشب رویش اصابت می کنیم تأثیرگذاری چالش‌های امنیتی بالای روند انتخابات و مهمانی که در این برنامه با ما هستند آقای لطیف محمود، مشاور ارشد رسانه‌های حکومت. شما را خوش آمدید میگم آقای محمود. تشکر. برنامه آقای محمود، از اینجا شروع بکنیم که شما به عنوان یک شهروند امنیت را چگونه می‌بینین؟ چقدر نگران امنیت هستین مخصوصاً در برگزاری انتخابات؟ تشکر خانم رحمانی، عرض سلام به شما و بیننده‌های عزیز دارم. بدون تردید ناامنی در افغانستان یکی از چالش‌های جدی است. از سال 2001 بدین سو در واقع حضور نیروهای خارجی در افغانستان، تشکیل قوای مسلح افغانستان، در واقع فلسفه و منطق این دو حرکت در سطح ملی و بین المللی این بود تا ما بتانیم در حقیقت به تأمین امنیت دست پیدا بکنیم. افغانستان در جنوب آسیا موقعیت داره و گروه های حراس افغان از مرزهای کشور، شما دیدین که کشورهای کلان را تهدید کرد و اون تهدیدها باعث شد که اونا به افغانستان بیان. افغانستان در جنگ با خود نه، افغانستان خط اول تهدید برای خط اول نبرد است. در واقع تهدیدهایی که منطقه و جهان، بله، تهدیدهایی که منطقه و جهان را هر از گاه میتونه به مخاطره مواجه بسازه، حکومت افغانستان در واقع جلوی این تهدیدها را گرفته تا کشورهای منطقه و جهان در امن باشه. یعنی ما به امنیت دست پیدا کردیم. قسم که شما گفتین که این سالها فرصت بود تا ما بتونیم که به امنیت دست پیدا بکنیم. بله. پیدا کردیم، ما به امنیت قطعاً دست پیدا کردیم. امنیت یک پروسه بسیار طویل است، امنیت روانی و امنیت فیزیکی، و بدون شک تلاش‌های در این راستا صورت گرفته. ما مثلا سالیان پیش قوای مسلح افغانستان این طور نبود، قوای سیگانه افغانستان چالش های خود داشت، ولی ما تانستیم که در راستای ارتقای ظرفیت در ساختارهای استخباراتی، امنیتی و دفاعی افغانستان گام هایی را برداریم. در سال 2014
برخی به این باور بودند که با بیرون شدن نیروهای آمریکایی 100 هزار نیروی آمریکایی از افغانستان تا 6 ماه ما شاهد سقوط در این کشور خواهیم بود، ولی اون تحلیل ها همه تحلیل های انتزاعی بود. قوای امنیتی و دفاعی افغانستان در شرایط سخت و دشوار در راستای تأمین امنیت شهروندان افغانستان متحد بوده و متحد است و در این راستا قربانی های قوای مسلح افغانستان را نباید فراموش کرد که این قربانی ها به خاطر تأمین امنیت ما و شماست و این قوای مسلح افغانستان است که در واقع جلو تروریست ها و شبکه های هراس افغان که در حقیقت تهدید برای افغانستان و منطقه و جهان است جلوش گرفت. آقا محمود، شما اشاره کردین در 2014 که مردم نگران بودند که اگر نیروهای ناتو خارج شوند شاید بالای امنیت تاثیر بکنه. اون زمان وقتی که نیروها تعداد از نیروهای ناتو بیرون شدن، نیروهای زیادی مخصوصا آمریکایی در افغانستان حضور داشت. حالا اگر نیروهای آمریکایی بیرون شوند، قرار توافق که اگر با طالبان صورت بگیره در این قسمت، چقدر حال تغییرات با وضوح دیده خواهد شد در قسمت امنیت؟ خانم رحمانی، یکی فرضیات است، یکی حقایق. اگر ما به در واقع تحلیل‌های واقع‌گرایانه از وضعیت موجود داشته باشیم، با بیرون شدن 100 هزار نیروی خارجی از افغانستان ما شاید هیچ تغییری در افغانستان نیستیم. نیروهای امنیتی و دفاعی شما توانستن که بالای اکثریت نقاط افغانستان حاکمیت داشته باشه. تنها 22 ولسوالی افغانستان از دایره حکومت افغانستان قسما خارج است و مخالفین مسلح افغانستان در علفچرها حاکمیت داره. به این معنا که ما در 22 ولسوالی افغانستان تأمین امنیت انتخابات را به شکل مطلق کرده نمیتونیم. در کل حاکمیت هوایی و زمینی در اختیار قوای مسلح افغانستان است و ما اطمینان را برای مردم افغانستان میتیم که یکی از وظایف مهم حکومت افغانستان تأمین امنیت است و در این راستا ما متعهد به تأمین امنیت افغانستان است. خوب است که شما هم اشاره کردین حالا امنیت و انتخابات که دو اصل هست که با هم خیلی نزدیک هستند. حالا در آستانه برگزاری انتخابات هستیم. دولت چه اقدامات انجام داده به خاطر تامین امنیت انتخابات و چه برنامه‌هایی داره؟ چقدر نیرو موظف شده تا امنیت انتخابات را تامین کنه؟ اجازه بدین که من اول موقف خود کم وضاحت بتم تا موقف کاری خود را تا باشه، یک روشنایی باشه که بحث کمپاین مطرح نشه. ما از آدرس حکومت افغانستان در این تریبون خدمت شما آمدیم و در ساحت کمپاین و مبارزات انتخاباتی هستن ما حرف نداریم. حکومت افغانستان در حوزه انتخابات دو مکلفیت اساسی داره، یکی تامین امنیت انتخابات است، وظیفه دوم حکومت افغانستان تامین بودجه انتخابات است. در قسمت سوال حکومت شما، حکومت افغانستان یعنی هم ریاست جمهوری را شامل میشه هم ریاست اجرایی؟ بله، فقط ریاست جمهوری؟ نه نه، در کل ما وقتی حکومت افغانستان میگیم به این معنا که حکومت افغانستان متشکل از دو تیم است که ما شاهدش هستیم، یعنی حکومت وحدت ملی. از 8 ماه بدین سو خانم رحمانی، حکومت افغانستان به منظور تأمین امنیت انتخابات تدابیر ویژه امنیتی را در 3 قدم اتخاذ کرده. قدم اول در حقیقت قدم ثبت نام تقویتی بود و کارزارهای انتخابات که 72 هزار نیروی امنیتی افغانستان به خاطر تأمین امنیت افغانستان توظیف است و سایر نیروهای امنیتی، دفاعی، کشفی و هوایی افغانستان در حمایه ای پروسی ملی افغانستان در حقیقت به خاطر برگزاری انتخابات آمادگی های لازم را داره. در مرحله اول ما آمادگی داشتیم برای پروسی ثبت نام در مرحله و پیکارهای انتخاباتی که در این راستا هم 900 سرباز به خاطر تامین امنیت کاندیداها و موترهای زرهی که شما میدانین برای هر کاندیدا در نظر گرفته شده، این شامل هم بسته امنیتی حکومت افغانستان برای انتخابات است. مرحله دوم روز برگزاری انتخابات است یا قدم دوم که در او خصوص هم حکومت افغانستان، نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان هم از طریق هوا و هم از طریق زمین و هم نیروهای کشفی و استخباراتی افغانستان تدابیر ویژه داره. مرحله سوم بعد از انتخابات است. بنان حکومت افغانستان در 3 مرحله تدابیر لازم را به خاطر برگزاری انتخابات که مکلفیت اصلی و کارویژه اصلی حکومت افغانستان تامین امنیت است اتخاذ کرده و این اطمینان برای شهروندان افغانستان میده که این پروسه ملی را
تأمین امنیت میکنن. بله، 72,000 نیروی که شما اشاره کردین که برای تأمین امنیت انتخابات موظف شدن، اینا در کدام ولایات، در کدام ساحات بیشتر و کدام ولایات بیشتر اینا موظف هستن؟ ما از آنجایی که قوای مسلح افغانستان که متشکل از امنیتی ملی، پلیسی ملی و اردوی ملی هر یک استقامت های کاری خود را داره، در تشریک مساعی به خاطر تأمین امنیت انتخابات اینا برنامه های خاص خود را داره که در این خصوص وظایف لازم ارائه شده. در ضمن کمیسیون مستقل انتخابات هم بر مبنای تقویم در واقع با نیروهای امنیتی افغانستان صحبت هایی را که دارن مسایتا و حوزات است که از قبل تعریف شده، بنان در انتخابات ریاست جمهوری از آن جایی که کل کشور یک حوزه انتخاباتی است برخلاف انتخابات مجلس نمایندگان، بنان برای کل کشور یعنی حکومت افغانستان، این 72,000 نفر تقسیم تمام ولایت تمام افغانستان شدن. اجازه بدین یک وضاحت بتم، 72,000 نیروی امنیتی دفاعی، کشفی، استخباراتی و هوایی افغانستان در واقع برای تامین امنیت و سایر نیروهای امنیتی افغانستان به عنوان نیروهای حمایه که از اینا حمایه میکنن در بخش‌های مختلف افغانستان آمادگی لازم را دارن برای تامین امنیت انتخابات. بله، و در ساحاتی که طالبان بیشتر حضور دارن یا تحت اداره طالبان هست و ساحاتی که کاملا تحت اداره طالبان نیست، نیمه تحت اداره حکومت است و نیمه تحت اداره طالبان، در اون ساحات تدابیر و اقدامات چی هست و در اون ساحاتی که کاملا زیر اداره طالبان هست آیا انتخابات برگزار خواهد شد؟ برای حکومت افغانستان اصل این است که در هر کجایی که شهروندان افغانستان به سر میبره مکلفیت حکومت افغانستان است تا تدابیر ویژه را برای برگزاری انتخابات اتخاذ بکنند. البته در متعهد سیاسی و امنیتی که برای انتخابات داره، حکومت افغانستان بر 22 ولسوالی افغانستان حاکمیت قسمی داره که در اونجا در بیشتر از جای الفچرا است. اما شما میدونید که یکی بر ششم قسمت نفوذ افغانستان این 22 ولسوالی بیشتر کدام ولایت در نقاط مختلف افغانستان است، میتونه که در غزنی مثلا، در کندوز و در برخی از نقاط دیگر افغانستان است که حالا آمار دقیقش در ذهن من نیست. بنان حکومت افغانستان تا روز برگزاری انتخابات نهایت تلاش خواهد کرد تا مطابق به پلانی که داره و تهدیدهای بلند، متوسط و پایینی که داره برای تمام تهدیدها مطابق به پلان از قبل تعریف شده برنامه‌های خود تنظیم خواهد کرد و اطمینان کامل برای شهروندان افغانستان. ما به عنوان نماینده حکومت افغانستان میتونم که حکومت افغانستان متحد بر دو برنامه مهم در افغانستان است، هم برای برگزاری انتخابات آمادگی لازم داره و هم برای صلح آمادگی گفتگوهای صلح داره و اردو برنامه همونطور که رئیس جمهور افغانستان میگه متمم هم دیگر است. بله، در مورد صلح هم اشاره خواهیم کرد، اما برگزاری انتخابات سرتاسری یکی از مسائل است که مشروعیت میبخشه به انتخابات و اگر سرتاسری برگزار نشه در این 22 ولسوالی را که شما اشاره کردین طبعا حکومت تلاش میکنه اگر موفق نشه و در این مناطق انتخابات را برگزار نکنه چقدر مشروعیت انتخابات را میتونه صد بزنه؟ بله. چند اصل در انتخابات بسیار مهم است که ما نمیخوایم به او بس وارد شوم چون بحث های انتخاباتی است و من چون از آدرس حکومت سخن میگم اجازه نمیتونم خدا اصولا اجازه ندارم که وارد بحث های انتخابات شم. یکی بحث سرتاسری است، بحث عادلانه بودن انتخابات است، بحث شفافیت است و بحث سری بودن است که این بحث های تکنیکی است. من نمیخوام وارد شم. حکومت افغانستان نهایت تلاش خواهد کرد با توجه به تهدیدهای موجود در افغانستان که ما نمیشه افغانستان را نادیده بگیری واقعیت های موجود شه. یعنی شما خانم رحمانی در آمریکا زندگی نمیکنین، شما در هلند زندگی نمیکنین، شما در افغانستان زندگی میکنین و 21 حلقه تروریستی یا شبکه‌های تروریستی در مرزهای افغانستان فعال است. هر از گاهی میتونه تهدید برای افغانستان، منطقه و جهان باشه. در حال حاضرم که من با شما صحبت میکنم، به محض که من وارد دروازه تلویزیون شدم در چند متری تلویزیون آریانیوز یک انفجار صورت گرفت. بله، این یک واقعیت است. ولی نیروهای امنیتی افغانستان متعهد به تامین امنیت افغانستان است. فرزندان صدیق و مبارز افغانستان که در قوای مسلح افغانستان در قطعات در
قوای مشترک افغانستان کار میکنه، اینا تعهد داره برای تأمین امنیت انتخابات و برای تأمین امنیت شهروندان. آها، یعنی مشروعیت و یا سلامت انتخابات را اگر در این 22 ولسوالی انتخابات برگزار نشه صدمه نمیاد. قطعا 50 علاوه 1 یک بحث بسیار مهم است در قانون اساسی افغانستان شما میدانین، ولی نهایت تلاش ما است که هر شهروند واجد شرایط خانم رحمانی با ایستی بتواند حق خود را استعمال کنه. حالا اگر بیاییم بالای انتخابات و بعدش بریم به طرف پروسه سال، دلیل کمرنگ بودن کمپاین های انتخاباتی را شما در چی میدانید؟ بله، شاید دلایل متفاوت وجود داشته باشه نزد طرف ها، ولی میتونیم بگویم که شاید عدم اعاده مکمل بحث‌های انتخاباتی که ما در انتخابات گذاشتم یک سلسله چالش‌های را داشتیم، از این نباید اغماز کرد. ما نمی‌خوایم همه چیز سیاه و سفید ببینیم، باید در واقع واقع‌گرانه بحث کرد. شاید برخی از تشاویش او باشه که من از این تریبیون برای شهروندان افغانستان در حقیقت اطمینان میتونم که تلاش‌های صورت خواهد گرفت. از قبل برنامه‌های مشترک وجود داره برای تأمین امنیت انتخابات، نباید این همه تشویش را داشت. و در نظام‌های دموکراتیک اصل اراده شهروند است، تا اراده شهروند تمثیل نشه ما در انتقال مشروعیت حقوقی و سیاسی در نظام انتخابات موفق نخواهیم شد. بنان شاید یک بحثی باشه. بحث دوم میتونه نبود برنامه ها باشه. بحث سوم میتونه اقتصاد نبود برنامه هایی که خود کاندیدا داشت. شاید این بحث ها در میان مردم مطرح است. من وارد اون ساحت نمیشم. برنامه های متعدد میتونه مطرح باشه و بحث صلح و جنگ افغانستان که یک بحث مهم یقیناً. است. یقیناً. اما پیش از اینکه در مورد صلح بحث بکنیم، اکثر کاندیدان حالا رئیس جمهور و رئیس اجرایی کشور را و بیشتر و بیشتر رئیس جمهور را متهم به استفاده از امکانات دولتی در کارزارهای انتخاباتیشان میکنند. از دید شما این چقدر واقعیت داره و این که اونا میگن اگر ما کمپاین های ما کم رنگ هستی که ما امکانات در اختیار نداریم، ولی از رئیس جمهور و رئیس اجرایی و بالخصوص رئیس جمهور که کمپاین هایشان پر رنگ هست، اینا از امکانات دولتی استفاده میکنند؟ برخی از چهره هایی که فاقد برنامه انتخاباتی هستند و فاقد یک دید استراتژیک هستند و در واقع حرف جدید برای گفتن ندارن، اونا در حقیقت فضا را طور یافتن که هرچی باشه ملامتی را به دوش حکومت بگذارن. ببینین ما وقت بحث در یک نظام دموکراتیک میکنیم، نظام دموکراتیک یک نظام مدون است. میکانیزم ها در نظام مدون کاملا مشخص است. بر بنیاد ماده 90 قانون انتخابات در صورت که نابرابری در مبارزات انتخاباتی دیده شود، در صورت که از منابع دولتی به نفع کسی یا به ضرر کسی استفاده شود، اینا میتونن بر بنیاد ماده 90 قانون انتخابات به مرجع سلاک کمیسیون شکایت انتخاباتی است شکایت درج بکنن و اعتراض بکنن. در غیر او اتهامات بی‌مبنا، ادعای بی‌اساس، در واقع زمینی که نمیتونم و زمینی که راهگشای یک بحث کلان نیست، بلکه افکار ما را مخدوش میکنه و پروسی میذاره. یعنی شما به عنوان کسی که حالا به نمایندگی از حکومت افغانستان صحبت میکنین مسئله را رد میکنین؟ من میگم که نه. من میگم که او رئیس جمهور افغانستان، رئیس جمهور افغانستان فرمان را صادر کرده، فرمان عدم مداخله. ماده 10 قانون انتخابات صراحت داره خانم رحمانی که دولت افغانستان، منصوبین دولت افغانستان، مقامات عالی رتبه حق ندارند تا در بحث‌های انتخاباتی وارد شوند. در صورتی که اینا میخوان وارد شوند باید از سمت‌های خود استعفا بدن. در باب این مسئله رئیس جمهور افغانستان یک ماه چند پیش فرمان را صادر کرد. در صورتی که حکومت افغانستان در این خصوص نابرابر وارد شود یا حکومت افغانستان استفاده بکنه به قول برخی از دوستا،
مراجع مشخص است. من نمیخوام پیشداوری بکنم، من نمیخوام قضاوت بکنم. دوستا حق دارن به مرجع زیرسلا مراجعه بکنن، شکایت درج بکنن و مرجع زیرسلا میتونه قضیه را مسئله دیگه که شما اشاره کردین، یکی از دلایل را که گفتین احتمالاً پروسه صلح هم میتونه که تاثیرگذار باشه و یا یکی از دلایل میتونه باشه، پروسه صلح حالا اگه کم وضاحت بدین چقدر تاثیرگذار میتونه باشه و یا هست بالای روند انتخابات؟ خب بدون تردید دو پروسه کلان فرارای حکومت افغانستان است، یکی انتخابات، بحث دوم بحث صلح. صلح بزرگترین آرمان ملت افغانستان است و انتخابات هم در حقیقت یکی از اصلای مهم دموکراسی برای انتقال مشروعیت حقوقی و سیاسی. حکومت افغانستان معتقد است که اردو پروگرام یا اردو اجندا، اردو بحث ملی است و متمم همدیگر است. ما نمیتونیم بدون انتخابات به انتقال مشروعیت حقوقی و سیاسی بریم و نمیتونیم بدون صلح در واقع به طرف حکومتداری خوب و به طرف یک آینده نوید بخش بریم. بنان اردو اجندای ملی در سرخط کار حکومت افغانستان قرار داره، تلاش جریان داره برای که ما بتانیم وارد مذاکرات شویم. حکومت افغانستان هیئت 15 نفری را که در اونجا تنوع قومی و سیاسی و تنوع جندر در نظر گرفته شده او آماده است. ما امیدوار هستیم در هشتمین دوره که آغاز شده گام های به جلو بریم و زمینه مساعد شد برای گفتگوهای مستقیم با مخالفین مسلح افغانستان. در گفتگوهای مستقیم با مخالفین مسلح افغانستان اصول مذاکره مشخص است. این اصول در قانون اساسی و در جرگه مشورتی صلح مطرح شده. بحث جمهوریت، بحث برابری و بحث آزادی بیان و این بحث‌ها از بحث‌های مهم است و سایر بحث‌ها مطرح خواهد شد. بله. و کوتاه هم در مورد این بگوین که اگر پروسه سال به نتیجه برسه، دور هشتم پروسه سال کالا جریان داره و روز سومش بود امروز، این به نتیجه برسه و یک نتیجه مثبت از این بگیرن، انتخابات برگزار خواهد شد و یا اینکه به گفته برخی‌ها حکومت موقت تشکیل خواهد شد. همه حدس و گمان‌ها و فرضیات را که دوستان مطرح می‌کنن پیش از وقت است. باور ما است که پروسه صلح هر گامی که در راستای صلح برداشته میشه، ما او گام ها را محتاطانه نگاه میکنیم. امیدوار هستیم که زمینه برای گفتگوهای مستقیم با مخالفین مسلح افغانستان فراهم شود و این گفتگوها در واقع گام های عملی به طرف رسیدن به صلح برساند. خیلی ممنون از شما آقای لطیف محمود، مشاور ارشد رسانه‌های حکومت، از یک دربست اشتراک کردید. تشکر. پس از خبر هم در همین جا به پایان رسید.